你好，我叫نجافی وشو کانگ فو شفو تایشیشلا دیگه این مدال ها اینقدر زیاد یادگاری از این است که ما در زندگی خود ما 45 دانه فایت کردیم 45 دانه و از بین 45 دانه ما فقط یک دانه باختیم یعنی که دم آر مسابقه که تو فایت برده امو میدال چنجا است تمام شسته عالی عالی یک از یک سری افغانستان هم زیاد نه زمان اول که بود چاینیزا کونگ فو اصلا در دیگه قوم یاد نمیداد اصلا یاد نمیداد و این قدم را کی بال کرد این قدم را که کونگ فو را از چاینا برابر کرد بروس لی که یک از او آدمایی که ما میگم در کل دنیا که کوشش کرد که کونگ فو در من المپیک بره ما اگر شما بگم این بنده حقیر بوده شاید شما باور شما نه ولی ما اگر اونو سرفکی در نشان بدم یک دفعه دیلم میشه که می بگم که در افغانستان اگر مو شمور یک جدا کشور میداد شاید مو امروز از کره و ژاپن هم پیش می بودی خب در بله از گپ ما نمیشرخم چرا که و یک چیز دیگه اینجا بله از نمیشته آرنولد امی آرنولد هالیوود است ما یک آدمی هستم که زیاد شوق ندارم در فوتو گرفتن و در دستخط گرفتن چیزا اگر نه یعنی از دست آرنولد ما اینو گرفتیم این مدال را ما آرنولد بگم اسکات اتکینز ما از دست اسکات اتکینز که شما در نام بویکا میشناسین در من مووی های هالیوود بله ما قد زود چند دفعه دیدار کردیم دیگه مایکل جی وایت که عکس مرا دوستا البته قد عکس گرفتم جاتی دوستا دیدن خیلی ستاره های بزرگ ولی ای اره از دست آرنولد است سلام و وقت بخیر خدمت یکایکی اشمو دوستای عزیز دوستای امروز میمانی برنامه از مو شما کسی است که در مدت بسیار کوتاه وقت ورزش یا کنفور شروع کرده اینا در مدت بسیار کم تقریبا 5 یا 7 دفعه از طریق ورزش اینا دعوت شده و اینا استرالیا را ریپرزنت کرده یا داوری دعوت شده از طرف مختلف کشورها شاید 5 کشور یا 7 کشور یا 2 کشور ایر ما از زبان خودش پرسان میکنم اینا کسی نیست جز از ماستر نجفی صاحب آقای سلام علیکم تشکر سلامت باشید جوری بخیر جانی جوری صحتان خوب است ماستر نجفی صاحب اول یک سلام علیکم روی دوستا داشته باشی و قصه از مو تو نزدیکای 45 ساعت قصه های ناگفتنی ها که در چند سال مانده خواهیم داشتم روی دوستا هستم اول دوستای عزیز که ویدیو را سایل بونید سلام و عرض ادب خدمت تمام شما دیگه از دور سلام در شما برسه و تشکر یک جهان از آقای سروری که امروز زحمت شد دیگه هر چقدر بگم نمیدونم که چی رقم اظهار کنم که چقدر خوشحالم که آقای سروری را از این قدر نزدیک میبینم و امروز دیگه ما در عدالت شما هستید دیگه هر چی سوال کردین ما در خدمت هستیم دیگه عالی جهانی سپاس تشکر از خودتان که وقت دادی آقای ماستر نجفی صاحب شما در مدتی چند سال میشه در استرالیا زندگی کنید 15 سال میشه 15 سال در 15 سال شما در شورت تایم چی باعث شد که قدر نام خدا رشد کردین شما از ما شنیدم حتی از طرف فدراسیون المپیک شما دعوت شدین و شما از اینجا به عنوان داور به عنوان یک ریفری شما مختلف کشورها را سفر کردین و شاید تیم استرالیا مورین امیر بلده دوستای گروشنایی بدی بالکل درسته آقای سروری ما در 15 سال که در استرالیا بودم خود ما که شاگرد تربیت کردن یا شاگرد کونگ فو یاد دادن که ما شروع کردیم تقریبا 8-9 سال پیش میشه دیگه ما اگر از خود مدرسگی خود شروع کنم ما ورزش کونگ فو را از 8 سالگی شروع کردم 8 سالگی از 8 سالگی از 1997 از کویچه ما شروع کردم دیگه در یاد من 1997 98 که ما قصه منم اگر شما بشناسین
استاد محمد علی سرخارتار یک کنفو کلاب داره اگر بیشتر بالکل میشناسم. استاد محمد علی میگه عالی اگر ویدیوی شما رسالمونه خدمت استاد محمد علی یک سلام و احترام شونه. یک کلاب از اینا در اونجا بود. ما رفتیم در زو زیرزمینی سیل میکردیم دیگه. خدایش ما یک چیز حقیقت را ما قدر شما بگم که همتر دوستانه ما نمیتونستی که افورد کنی که بری ورزش کنی اونجا فیس بدی دیگه. در عمر 8 سالگی هم که بودی ما او آدمایی هستی که شما بهتر میفهمید آقای سروری که مردم از ما و شما همین دوران از ما و شما بچگی خور ما در نان خشک و در پیاز و در نان و روب تر کردیم. چای سیاه. بله. چای سیاه تر کردیم دیگه. کاملا. در نان و چای تر کردیم. حتی مو اگه جایی که سفر کردیم در سایکل چاینا یا سوراب سفر کردیم. سایکل چاینا باز یک هیستوری دیگه داره. او از خود یک تاریخ دیگه داره. خلاصه از 1997 از کویته شروع کردیم. باز 12 سال ما کنفو شاگردی کردم در کویته. 12 سال ما در کویته شاگرد بودم که از او بعد ما آمدم استرالیا. 2009 ما استرالیا آمدم. تقریبا یک 6-7 سال دیگه ما اینجا شاگردی کردم دیگه. کلا ما تقریبا 19-20 سال ما شاگرد بودیم در کنفو. ما وقتی که خود ما استادی خود که گرفتم یعنی تقریبا 8-9 سال پیش ما کلاب زدم از خود شروع کردم و شاگرد تربیت کردن شروع کردم، درس کنفو یاد دادن دیگه. ای از کجا شروع شد؟ ای از چاینا شروع شد. ای از چاینا شروع شد. ما یک انسانی که کنفو کار مونه، یک بچه ریزه که کنفو رو مفهمه که معنیش چیه، یا بخی کنفو نه یک ورزش رزمی را که مفهمه، او امی خوابش است، امی دریمش است که یک روز نه یک روز او بره چاینا در معبد بره، در تمپل بره، در کنفو تمپل بره. در زبان آسان اگر بگم دوستایی که ویدیو رسایل منه نمیفهمه، امو فیلمایی که ما رسایل منیم که چاینیزا سرش کدویه یا مثلا سر کل موی دراز از پس پوش نه که در فیلم هست. یعنی که شاولین تمپل که میگی تمپل ریشه از خود تمپل، از خود تمپل، از کنفو تمپل چاینا ما از اونجا سرفیکری استادی خور گرفتیم دیگه. ما از اونجا گریجویت کردیم دیگه. از اونجا که آمدم ما باز گفتم اینالی وقتی شده که ما خود ما باید شروع کنم در شاگرد تربیت کردن، شاگرد یاد دادن دیگه. وقتی که چاینا رفتن ما ای باز یک استوری دیگه داره. روز اول که رفته بودم چاینا در ایرپورت تمپل پشت یک 2-3 نفر رای که خونا باز مفهمه اینا از خارج آمده، از فرست ورلد کانتری آمده، مثلا استرالیا، آمریکا، کانادا اینا نه، باز اونا بسیار قدر میدن. بله. 2-3 نفر دم رای ما در ایرپورت. در ایرپورت تام که ما میذار گفتم نی هاو وو جاو نجافی وو شو کانفو شفو تای سیسلا وای جسایل تو چاینیز بک‌گراند داره؟ ما گفتم نه ما چاینیز بک‌گراند نداره. بس گفت خیلی این لهجه تو بخی در قزمو مخوره. گفت مثلا یک نفر که از کشورهای استرالیا جای می صحیح چاینیز کم گپ زده میتونه ولی در این لهجه گفت نمیتونه. باز ما گفتم که مثلا خب ما استرالیا نستم ولی مثلا ریشه از مو از افغانستان است، باز مو هزاره هستی. باز این حاجت در گفتن نیم. مو هزاره ها یک رقم یک کپابیلیتی، یک قابلیت ما داری که همینجا شما میگرید که یک زبانی که ما یاد بگیری دمزور لهجه خود چی مو گپ میزنی، چی انگلیش باشه، چی سوئدیش باشه، چی چاینیز باشه، مو لهجه رو زود کچ مونی. ولی اگر شما برابر کنید یک هزاره را قد یک مثلا چاینیز یا قد یک ایندیان یا قد یک کشور دیگه، اونا تام که گپ بزنه آدم مفهمه که یعنی انگلیش فرق مونه. ایندیان اگر هر رقم انگلیش بگه فهمیده میشه که تو یا ایندیان یا پاکستانی، یک رقم پرونانسیشن دیگه داره. دقیقاً ایندیان، چاینیز، ایرانی، دوستای ایرانی هم شاید فکر کنن قارش نه دیگه فرق مونه. ولی هزاره ها متر دقیقاً پرفکت اکسنت رو میگیرن دیگه. باز اونجا اونا ایران مند که چی رقم صاف چاینیز میگه. باز ما گفتم که ما او قدر کنفو کار کردیم که بخی منی رگ ما منی خون مسته، ما حتی زبان شما میخوایم که فول شنه. ما فول نیستم، خواهیم فول شنه دیگه. ای از قصه دا کجا بود دا کجا رفت خلاصه. این کنفو امی تکنیکایی داره که شما انجام میدین، هر تکنیک دیدی در چاینیز نام داره؟ هر تکنیک در چاینیز نام. چاینیز زمانی که دیده یک تکنیک یک رسم شما انجام میدین اونجا یک صداها رو میکشین، اونا چاینیزی یعنی؟ دقیقاً. عالی. کنفو چاینیز هر چیز که چاینیز نام داره که چی؟ کنفو خود چی یک معنی بسیار ساده، هارد ورک، کاری که تو زحمت میکشی، اونو کنفو معنی میده. امینجی یک سوال در ذهن آمد. آقای نظیفی عزیز، کنفو چرا در المپیک ایرا
ایسا نمیده یا مثل یک فوتبال مثل هاکی دیگه چیزا کسته کنفو چرا نیه اونجا؟ این ترسته که یک پشت از یک کتاب و یک هیستری آقای سروری یکی از اول کنگفو اصلا نمیخواست که مثلا کنگفو نمایش داده شونه که مردم را شو کنی تو نمایش بدی یک چمپیونشیپ شونه یک مسابقه شونه این المپیک و ورلد چمپیونشیپ که اونا را اله انت یک معمولی میگفت یک شو نشونه که موی را نشان ندی چرا؟ زمان اول که بود چاینیزا این کنگفو را اصلا در دیگه قوم یاد نمیداد اصلا یاد نمیداد و این قدم را کی بال کرد این قدم را که کنگفو را از چاینا برابر کرد بروسلی وقتی که رفت آمریکا کنگفو را در غیر چاینیزا یاد داد ولی از او چقدر و فیلمایش شما حتما دیده باشید کاملا چقدر بر از او سیاست شد کتابا نوشته کرد باز آخر اونا از این گپ رسید که نه ما را باید در دنیا رقم گسترش بدیم این باید کلان کنیم و این رقم خلاصه از این نتیجه رسید که ایرا بال ببریم در ورلد چمپیونشیپ برسندیم در المپیک برسندیم که در المپیک هم همین پیشنه المپیک که بود منش کنگفو شو بود خب این اول نه دفعه که کنگفو شو در من المپیک بوده دیگه در جونیور المپیک بوده کنگفو شو که یک از او آدمایی که ما میگم در کل دنیا که کوشش کرد که کنگفو در من المپیک بره ما اگر شما بگم این بنده اخیر بوده شاید شما باور شما نه ولی ما اگر اونو سرتیفیکیت نشان بدم سالی که اونو سرتیفیکیت نوشته مثلا سیفو نجافی سیفو در چاینیزی در کنگفو یعنی استاد مثلا استاد نجافی in a series of activities helping Wushu entering Olympics activity promoted Wushu to become an official Olympic game sport. ای خود از او یک سرتیفیکیتی است که مرا از World Kung Fu Wushu Organization داده شده که ما یک از آدم‌ها بودیم که ما این رو کوشش کردیم که در المپیک بره. دیگه یعنی خود یک پافشاری کرده که کنفو هم باید در بین از این المپیک هم ایسا داشته باشه. عالی دوستا واقعا یک چقدر کلان گپ اینی گپا کسته مردم خبر نداره که یک بچه هزاره این سرتیفیکیت که دیدش دست طرف ورلد کنفو یا المپیک دیده شده اینا را که یک از اینا بوده که اونجا بسیار پافشاری کرده که کنفو باید داخلی از این چارچوبکاری المپیک هم باشه. واقعا ما افتخار منم در من نامته یک دفعه دیل میشه که می بگم که در افغانستان اگر مو شمور یک جدا کشور میداد شاید مو امروز از کره و ژاپن هم پیش می بودی. خب در ولی از این گپ ما نمیچرخم چرا که نام خدا بچه‌ها یک رقم استعداد داره که یعنی که یک سرتیفیکیت از طرف ورلد المپیک دیده شنه این ریزه گپ نیه. واقعا من اینجا خیلی خوشحال ساختی. خب نجفی عزیز خودت از طرف استرالیا چند دفعه بلده داوری در کدام کشورها سفر کرده؟ در استرالیا از طرف استرالیا ما در داوری هم مونم و بعض وقتا کوچینگ هم مونم. مثلا بعض وقتا کوچینگ و داوری فرقش اینه که داور یعنی رفری داور تو مورد وسط دو نفر که مثلا مسابقه مونه تو اونجا رفری میشی. بله. این داوری کوچ اینه که تو مثلا یک نفر که میخوای برو فایت کنه مسابقه کنه تو کوچینگ مونه مربیگری مونه. بله. در کوچینگ ما تیم استرالیا رو در نیوزیلند برده بودم در ورلد اوشیانا چمپیونشیپ. در ورلد اوشیانا چمپیونشیپ که شما خبر دارید در بین استرالیا نیوزیلند پاپوا نیوگینی فیجی امی کشورها هستند که در اوشیانا کانکتید میشن. بله. باز ایر ما در تیم استرالیا رو ما کوچینگ کرده بودم در نیوزیلند و از طرفی که ما رفری شده بودم در ایران در ورلد کانگ فو اسمبلی ما از طرف استرالیا رفتم که در اونجا بسیار کم سیاسی میشد از خاطری که در اونجا تقریبا 40 و چند دانه از هر کشور یک استاد یا یک نفر دعوت داده شده بود که اونجا 40 و چند دانه کشور بود که در بینش او کشورهای بود که ما نامش اصلا خبر نیستی که نمیدونم کینیا بود که سودان بود که منگولیا بود که سریلانکا و بوتان و یک کشورهای بود. افغانستان هم بود. ما کنج رفتم اما دوستم که از افغانستان بود فوراً مرا شناخت. تو افغانی هستی هزار هستی؟ گفتم آره. باز سبایشی که اسمبلی شد که همگی رقم میشن گرد میز و از اونجا که ما یک دفعه که مثلا از طرف استرالیا گپ زدم یا انگلیش شروع کردم باز آخرم از برنامه اما صدر فدریشن اما مرا گفت که گفت مو ورلد فدریشن گفت مو
کنفرانس و میتینگ زیاد گرفته. گفت ولی یک نفر از استرالیا بیا این قدر دزی عمر است تو کانفیدنت باشه و در این زبان این رقم انگلیش بگه. گفت متقبل نشد این رقم. بازمو دوست افغانی از ما کم ناراض شد که مثلا چرا؟ اونا توقع ای داشت که ما در اونجا فارسی بگم یا دری بگم نه او یه توقع داشت. باز ما گفتم خب نه اینجا ما از طرف استرالیا آمدیم، یک کشور مثلا فرق نمونه اینالی هزارها قوم خودن چه خبر یک نفر استرالیا رو رپرزنت کنه، چی فوتبال باشه چی کنگ فو باشه چی هر چیز که باشه، نه هر رشته که باشه، یک نفر ایران رو رپرزنت کنه مثل خداداد عزیزی، یک نفر پاکستان رو رپرزنت کنه مثل سید آصف شاه. هر کشوری که تو را یک اپورتونیتی میده، تو را قدر عزت میده، پاسپورت خود میده، خود تو باید امور احترام کنی دیگه. تو باید بایرق قدر داشته باشی، تو باید دمون لیسان از وقت دی. بالکل درسته. باز ما در اونجا در ورلد کنگ فو ارگانایزیشن اسمبلی دعوت شده بودم. و چرا کسایی که از افغانستان آمدند اینجا در ذهن یک سوال خلق شد، اونا چرا همراه تو یک خشونت یا گفت تو چرا انگلیسی گفت زدی، چرا افغانی گفت نزدی؟ آیا اونا گفت که تو باید خود از طرف افغانستان میگفتی؟ نه از طرف افغانستان که حقیقت چی اونا توقع نمیتونن، چرا که اونجا یک پشت از یک سیاست و یک جنگ که کی باید بره. باز اونجا خبرت که از این قوم از اون قوم از این نسل از اون نسل از این دین از اون دین اونجا خو این رقمه و رقم اینجا نیست که مثلا یک بچه‌ای که اصلا در اینجا پیدایش نشده تیلنت تو نه اینجا استعداد تو نه، باز امیر بگه تو مثلا بیا برو استرالیا رو رپرزنت کو. فقط او توقعی داشت که ما اونجا فارسی بگم یا دری بگم. در نظر از این یک ناراضگی تبدیل شده نه؟ دمو وقت آره باز از او بعد نه، ولی ناراضی کلان که نمیدونم این گپ را بگم نگم. ناراضی کلان در اینجا شد که ما که رفتم استادایی که مثلا تجربه کار خود گرند ماستر مگن، خودون پروفسور مگن، دکتر مگن که قدر عمر از ما حقیقت چه نه آدم حقیقت قدر عمر از ما اون ورزش کرده. ما که قدر 20-25 سال مثلا من رشته کنگ فو هستیم. اینا شکایت داشتن که چرا مثلا ای بره، چرا یک آدمی جوان بره، چرا یک آدمی مثل از اونا تجربه کار و در عمر از اونا نره از طرف استرالیا. یعنی کسایی که در خود استرالیا میشه اونا اینجا یک رقم اسودی نشان داد که ماستر نجفی چرا رفته چرا ما نرفتیم. مطلب از تو میه؟ وقتی هم میه آره مطلب از من میه. ایده شکایت بازی مو افغانا خیلی یاد در اینا تبدیل شد درو؟ والا آقای سروری چی بگم اینالی قصه مو باز کنتروورشل نشونه، کم سیاسی نشونه که ما وقتی که درو خیلی رشد میکردم یا رشد کردم مثلا این کشور برو او کشور برو، چاینا، نیوزیلند، ترکیه، برزیل، ما در برزیل هم حتی رایی بودم، باز ایران. این شد که ناراضگی از بین خودون از ما استادای از ما که ما اونا رو بسیار احترام دارم خداییشی، اونا از این شد که ما از اونا دور شدیم. آقای نجفی صاحب درون خود استرالیا افغانا یا بسیاری تا پروگرام ها ایتر برنامه میشه که خود از تو اونجا حضور نداره یا از طرف تیکواندو کنفو ایتر پروگرام های شده که ما دیدم اونجا خیلی مردم ها بوده، خیلی استادای دیگه بوده از مردم افغانی از مشمو. خودت چرا نبوده اونجا؟ والا آقای سروری کم قصه باز سیاسی میشه کنتروورشل میشه، ولی دوستایی که من میشناسه خبر داره ما خدایشی گپی که در دل ما باشه ما اون گپ دادان ماسته یک چیز حقیقت که بود ما اون رو میگم. این درسته که ما واقعا در بین استادا یا قومای خودمون که اینجا تورنمنت ها یا پروگرام ها میگیرن ما دعوت نمیشم وجه ازو ما پاس خبر شدم که از بین خود از استادا یک دن از اینا بنده خدا بسیار خوبی کرد. قزما گفت ما در اینجا که میگرم فقط ورزش ایه که نام بر کده رفته فلانی کشور از طرف استرالیا اینجا رفته اونجا رفته و شاگردای تو زیاده. وقتی که تو میدان وقتی اگر تو باشی فقط یعنی تو فکر کو این قدر فکر ریزه فوکس بلی از تو موره باز این استادایی که قدر عمر از تو ورزش کرده تو که تازه 25 20 سال 23 سال باشن که در کنگ فو هستی اینا قدر عمر است و هر کدام از اینا گرند ماستر پروفسور دکتر اصلا اینا ای برداشت نمیتونه. یعنی یک رقم شاید بد معلوم شونه old people old thinking این فکر نیه. اولا ما شوق داشتم که بیم ما اظهار
چیزا میکنم که مشتاق هستم در ایونت هایشون باشم، با ایونت های قومای همه ما هزاره نیستم، ایونت های قوما سعی میکنی از هر استاد، از کونگفو بگی، وشو بگی، دایفو بگی، تایکواندو بگی، ریسلینگ بگی، باکسینگ بگی، از هر رشته، کاراته بگی، از هر رشته اونجا استادا بوده. ما نبودم، ما میگفتم خب ما میخوایم در قد قوم خوب باشیم، قد دوستای خوب باشیم، ولی دیدم نه، اصلا اونا همین چیزی که ما گفتم در نظرش اینمی هستن. فکر میکنم که اگر در وطن یا جایی که ما شما در کوچه یک نفر خریدار مگم عمر بر ما خریدار بمونم دیگه آدم همیشه وقت از من احتیاط کنه. خب دوستایی استرالیا است. استرالیا جایی است که او فقط تالنت تونه، او بکگراند، او زبان، او لسان، او تو نمی‌دونه که تو چه کنپیقی، تو چقدر استعداد داری، تو چقدر سابقه دار هستی. اینجا کسی که دمو لازم همو تالنت خوشو کرد میدان ازد اونمویه. واقعا متاسف هستم. ما مردم اساسا شاید چنج کنیم، تا چنج میشیم موتونیم، برای نیو جنریشن شاید یک آسانی چیزا باید. اگر نه آقای سروری خدایش یعنی روزی پیش از مستو است، آدم نمیتونه دروغ بگم. اینمی استادا را ما در سال 2016 از کجا ما یک نکردم، گروهی وایبر جور کردم. استادا را ما از پرت، حسین صادقی را اگر بشناسین در فیلم ها هم است. بله کاملا سوپر استار. بله دیگه در حسین صادقی، علی احمدی از سیدنی، از تازمانیا، از ادلاید، از ملبورن، مختلف استادا را از هر رشته ما جمع کردم، گروه وایبر جور کردم. گفتم استادای گل ما در استرالیا رشد مونیم، از هر رشته همه ما یک جای باشیم، نمایش بدیم. ضرور نیست که مسابقه کنیم که فایت کنیم در بین خود، نمایش بدیم. شاگرد از شما نمایش بده، شاگرد از من نمایش بده، شاگرد از او، این رقم همه ما جمع معلوم باشیم چه قدر خوب لسن باشه، یک سبق باشه برای دیگان. اینا رو ما یک جای کردم. یعنی خدا شاهدی اصلا باور متا این امروز که این امروز ما نمیه که اینا مر از بین خوب برو کردن، فقط از خاطر چیز که این انرژی داره، استعداد داره، ادرا پیش میره، سنتر اف اتنشن نمیشه. دیگه نمیدونم که دلم درد داره از این باره، نمیدونم که با یکی از پروگرامایی که امیم سال استاد بسیار خوب و بزرگ ما گرفتن، دکاندار دعوت، یوتیوبر دعوت، بیزنسمن دعوت، سینگر دعوت، جنرال دعوت، همه تو ورزش رزمی کار مونی، تو هزارها صدها دانه شاگرد تو تربیت کردیم. همچنان خود ما دمزی عمر خو ما هزارها دانه شاگرد زیر دست ما تربیت شده، صدها شاگرد ما بلک بلت کردم که آل اونا استاد شده. تو مرا دعوت نمونی و آخرش یک میسیج من فقط چیز که سوری مستر نجفی ما از جاد مرفتور دعوت کنیم. یعنی آدم باز وقتا حقیقت گوی باشه. اما واقعا جای تاسف است. خب ما شما یک دوستا کسایی که دمو بخش خود، اگر ما یوتیوبرم یک جای که اونجا یوتیوبر نیاز باشه ما باید کل یوتیوبر را دعوت کنیم. اگر ما یک آشپزم، یک مسابقه آشپزی میشه ما باید کل دعوت کنیم. خب این چیزا رو ما شما باید از من خود دور کنیم. خب آقای نجفی هر قدر که بگی این کارا از صدها سال شده امده تبال او چیزا است. خب در امید روز که این بغض و این کینه ها خلاص شنه، خودت خب در حال رشد کردن است انشالله که میدرخشی. قبل شاگرد زدی، شاگردای هستم انترنشنال لیول سفر کده، رفته فایت کده، یکان دستاوردی داشته؟ ما شاید بگم که شاگردایم از خود مکده جاتر مسافرت کده ماشاءالله. از طرف استرالیا اینا کشورهای مختلف رفته، ایتالی رفته، نیوزلند رفته. نیوزلند که ما پیشتر قصه کردم، ما در مسابقه اوشیانا چمپیونشیپ 8 تا شاگرد از ما بودک که از طرف استرالیا در مسابقه از طرف استرالیا فایت میکردک. دستاوردی داشتین در اونجا؟ در اونجا بسیار زیاد خبر نیم، البته حالا زیاد مرفته، قصه 6-7 سال پیشه خبر نیم 3 گل بود، 2 سیلور بود ماشاءالله. نمیدونم دقیق از یاد مرفته دیگه اونا رو زیادتر دعوت میشه ماشاءالله ماشاءالله. آقای نجفی صاحب ما اینجا یک دونه کتاب آمدم، ما یک آدم کنجکاوم. خب اگر چند دوستا اینجا یک قدر نام خدا از دستاوردهای آقای نجفی را که یک به یک قصه کنی، یک تا یک پشتکیه یک قدر میدل است که بیخی زیاد.
یعنی دوستان میگرن که چقدر مدال گرفته، جای افتخاره. و یک چیز دیگه اینجا بلیزی نمیشته آرنولد. امی آرنولد هالیوود است؟ بله ای آرنولد خو یک آرنولده، اما آرنولد هالیوود یک چند دفعه ملبورن آمده و در نام از او یک سال یک دفعه 3-4 سال پیش مسابقه هم شده. باز در اونجا بادی بیلدینگ، باکسینگ، کیک باکسینگ، کونگ فو هر رقم مسابقه هم شد. نه دیگه ما یک آدمی هستم که زیاد شوق ندارم در فوتو گرفتن و در دستخط گرفتن چیزا، اگر نه یعنی از دست آرنولد ما اینو گرفتیم این مدال را. ما آرنولد بگم اسکات اتکینز، ما از دست اسکات اتکینز که شما در نام بویکا میشناسین در من مووی های هالیوود، بله ما قد از او چند دفعه دیدار کردیم. دیگه مایکل جی وایت که عکس مرا دوستا البته قد عکس گرفتم جاتی دوستا دیدن، خیلی ستاره های بزرگ، ولی ای اره از دست آرنولد است. نام خدا آرنولد چمپیونشیپ. با خدا آقای نجفی ما اگان دفعه اوش میکردیم تو، لیکن نام خدا در اردو یک مثال میگه چپا رستم، میگه چی یعنی که یک رستمی داستان بده. آقای نجفی اینجا این بیلدا خیلی زیاده. یک دنیزی خیلی کونه معلوم میشه، یعنی دو دنیزی این دو بیلد استو خیلی کونه، یعنی که 2001 اینا پشت از این مگو قصه خواد باشه. ای یک دنیش نوشته آل کویتا کانگ فو چمپیونشیپ 2001، دیگه ایش نوشته آل کویتا کانگ فو چمپیونشیپ 2000. اینا 2001 که یاردوش گلده، یعنی ما 1997 گرفتیم. این تو رنگ منگش همه رفته دیگه کلا دیگه. امور خم گفتم ما از 1997 که ورزش شروع کردم و او زمانا در دو کشورها فرق مونه. خدا چون خبر دارید یک نفر اگر میخواست در یک مسابقه فایت کنه 3 روز فایت از ما رفته، 2 روز فایت از ما رفت، ما 5 نفر 4 نفر کمش ما باید 3 نفر را ما از کمش ناکاوت میکردی، در وزن از خود از کمش او رو باید آوت میکردی که تو ما رفتی اول میشدی دیگه. این مدال ها اینقدر زیاد یادگاری از این است که ما در زندگی خود ما 45 دانه فایت کردیم، 45 دانه، و از بین 45 دانه ما فقط یک دانه باختیم. شما اون مدال ها رو که بگشتین فقط یک دانه شما سیلور میگیرید، دیگه همه‌اش تو گلد میگیرید. دیگه ما 44 دانه دیگه رو ما بردیم. یعنی که دم آر مسابقه که تو فایت برده امو مدال چنجا است؟ تمامش هسته. عالی عالی. یک از یک سری افغانستان هم زیاد نه. حالا هر کدام این زینار که 3-4 دانه فایت حساب کنید 45 دانه میشه. 45 تا فایت. منی 45 فایت یک باخت داشتین. او باخت را در کدام کشور باختین شما؟ او باخت را در دیگه کشور نبود، در هموطن خود ما بودک، از دوستای پشتون ما بود. باز ما باختم. او باخت چی رقم بود که در فایت کونگ فو یک رقم است. قانون اینه که اگر تو یگان جای تو خون شنه، مثلا بینی نرمالی خون میشه، بینی که خون شنه، خون از او باید استاپ شنه. اگر خون از او یک وقت مقرر طور داده میشه، اگر تا اون وقت خون از او استاپ نشنه یعنی که تو فایت نمیتونی پیش بری. اگر نه باورشون ما او فایت را 12-0 ما پیش بودم. 12-0 پیش بودم، ولی ما چی شد که امتر یگان دفعه دیده یگان در میدان یگان نفر تا میشه میتر سر خطا گرفتم میزنه. بس ما میتکد در بینیم خورد، بینیم خون شد، بس خون از او استاپ نشد، بس ما نتونستم پیش برم. اگر نه انبیتن بده. ما انبیتن بده. عالی. ایزیلی. بریم کم پس همزو کوهستانا قصه کنیم. خودت در کدام کشور در دنیا هم ده؟ اگر در افغانستان در دنیا هم ده، از کجا افغانستان هستی تو؟ ما آقای سروری از بامیان، از پنجاب یا پنجاب است. پنجاب که میگه؟ بله. از بامیان. بله. دیگه بسیار ریزه بودیم، از اونجا بور شدیم تقریبا 4-5 ساله. دیگه نرفته پس؟ دیگه پس نرفتیم. ریزن چرا نرفته؟ بامیان لی جای؟ این طرح است که آقای سروری آدم سخته. یگان دفعه که سیلمونه، اگرچه ما یک از دوستای ما چند سال پیش اون کونگ فو کاره از سیدنی رفته بودک، اونمو گرفته شد 3 دانه طالب رو گرفت. ویدیویش هم پخش شده بود، اگر خبر نیم قصه 8-10 سال پیشن ویدیویش پخش شده بود. 3 نفر طالب او رو گرفت. یعنی از دست از بازیش گرفته در میدان درو مو برد که او را خلاصه کارش تمام کنه دیگه. نه اینمی در یک تکنیکی اموار سر زد. ایتا
همین کلا که ایره فکر کو درو مو برد طرف میدان دیده اونا خوب ویدیو مونه دیگه ویدیو مونه طرف یک میدان مو بره خوب صحیح بله زانو میشنده از بعد خوب از تسلی و آرامی میزنه نه این دمی وقتی که ایره درو طرف مو بره امتر راگشته این فکر مونه که اول ما وی که ویدیو مونه ایره بزنم یا اول ای که مرا گرفته ایره بزنم یا اول ای که در پیش گن است ایره بزنم این چی کار مونه در یک تکنیک اول ای گن داره ایره میزنه دوم ای که ایر گرفته ایره میزنه سیوم اوی که ویدیو مونه او تا ویدیوی خور تا بلا تا گن خور بگیره سیوم مو رو میزنه این چیز رو ما ویدیویش دیدم که ما اون نفر رو میشناسم باز ما دیگه گفتم نه دیگه آقای نجفی عزیز مو تو نیاز داریم رقم استعدادها را اینجا نجفی عزیز نام خدا دمی بخش ورزش ما شما خیلی یک بچه‌ای داریم که واقعا بلش همیشه وقت در نام شما افتخار میکنیم شما کدام از این ورزشمندان را الگوی خود قرار میدین دوستشان دارین روح الله نیکپای حسین بخش سفریه ما خود زیاد بین از چیز نیم خیلی بچه هست همین بروسلی شکل بروسلی رو داره علیزاده خیلی بچه هست شما کدام از اینا دید و بازدید کردین کدامش را دوست دارین اگر آقای سروری بگم ما کدامش دوست دارم که این رقم سخت بریمه ولی همه ایش افتخار از ما کاملا همه ایشی از گپ زدن از اونا بگیری تا ورزش از اونا بگیری این نامی که مورد داده دیگه ولی قد عباس علیزاده که بروسلی میگین شما که حال فعلا در انگلند هست بله در مانچستر میشنه قد عباس رفیقم گپ میزنیم در توی فیسبوک و چیزا همه ولی همه ایش دوست داری یک چیز هست که آقای سروری ما هر کدام از ما برای کمیونیتی خو برای سوسایتی خو ما ریسپانسیبیلیتی داریم ذمہ داری داریم یعنی تو فکر کو یک آدمی که فقط می کاره این کار این خانه این زندگی پس برو کار پس بیا کاره زندگی نشد کاملا نالی مثلا یک نفر در بخش سوشال میدیا هستن پابلیک فیگر هستین شما ما مثلا در بخش ورزش هستم یک نفر دیگه در مووی هستن یک نفر دیگه کتاب نوشتمونه هر کس باید که ریسپانسیبیلیتی خود ادا کنه هر کس از خود ذمہ داری داره اگر نه کمیونیتی چه رقم رشد کنه ما مردم مقام چه رقم رشد کنه کاملا آقای که ما از هر مهمان خو یک سوال کردیم یعنی ما شما چی کارا کنیم که ما شما تا یک 6 پشت یا 7 پشت ما شما امی اوریت و لباس و کلتور و فرهنگ خورا فراموش نکنیم یعنی ما قدری نسل آینده یک نظر خو بگیم ما چی کارا میکنیم که اینا زود گم نشنه مثالش بدم گان عفشم خلاص شده خالی گان منده در 200 سال گان گم شد بله آیا فکر میکنیم ما مردم افغانستانی یا ما مردم آذرم خواهیم اینجا گم شدیم یا نه؟ این که بسیار سوال دیپ هست اینالی این ریسک کلان بود که ما باید پیش از پیش فکر میکردیم نه که مثلا اینی کشورها ما میم یک کار هست پیسه هست تو یک هنرمند موشی زندگی تو جور میشه ولی اینجا تو یگان چیز لوز نکنی یگان چیز تو از دست نده اینالی این کار بزرگای از ماست کار کلانای از ماست کار از ماست که ما بچهای خورن باید تعلیم بدیم مثلا کتابای فارسی کتابای دری قد ورزش وصل باشن مثلا شاگردای از ما این قد از او آشنا میشه او قد از او آشنا میشن در بین خود فارسی میگه در بین خود دری میگه این رقم کلچر برقرار میمونه اسکولای فارسی سال کو چقدر مثلا در ملبورن در یک شهر از ما چقدر زیاده اسکولای دری که دوستا در یاد میره این رقم کلچر دی ما داریم مثلا که مو کولا مو پیران هزارگی کلچر هزارگی خور نشان میدیم این ریسپانسیبیلیتی از ما کلانایه که ما باید نباید که بلیم که چی شونه اگر نه زندگی کوتاهه تو کو یک روز پیر شدیم رفتیم خدا شما خوشایی را مستن خدا بگه که والله تو گفتیم شاعر عراقی که مگه بیرون در چی کردی که درون خانه آیی تو در دنیا چی کردی که تو به این دنیا چی کار مونی پس ما اینجی ریسپانسیبیلیتی داره از خود باید اینجی نام خور بیلی کلچر خور بیلی زنده بیلی عالی پس بریم دمو بخشی
کنفو ایرا ما که شنیده بودم کنفو توها مگه یک همین نام دی کنفو توها یا یه دری و فارسی توهای زیاد کده کنگ فو مو از این خاطر کنگ فو توار میشناسیم آقای سروری چرا که مثلا مردم از مو پاکستان، افغانستان، ایران زیادتر در این سه کشور زندگی کرده زیادتر در این کشورها مو پیدا شده قومای ما از این خاطر کنگ فو توا از ایرانه باز ما از این خاطر کنگ فو را زیادتر میشناسیم ولی در حقیقت خو کنگ فو خو معلوم داره از چاینا است کنگ فوی چاینا کنگ فو در نظر من دو بسیار شاخ کلان چی کنگ فوی شاولینه کنگ فوی وینگ چن است وینگ چن کنگ فو شاولین کنگ فو این دو کنگ فویه ولی مردم چاینیز یک عادت داره مگه کنگ فو خلاص دیگه کنگ فو تو که تو اینا رو بگی اصلا هیچ نشنیده نمیشناسه این خودی کنفو امی کسی که میره آغاز کده استارت کده ای از چاینا بوده یا از یک کشور دیگه بوده کنگ فو اینالی کل دنیا از هر کس که پرسان کنی شاید همگی بگه چاینا از چاینا بوده ولی ما خود ما که زمانی که چاینا رفتم در معبد که رفتم در تمپل رفتم خود مردم چاینیز یادمون همیشه مگه ما کنگ فو رو پالیش کردیم ما رشد دادیم کلان کردیم ولی یک آدم در نام درما یک نفر از ایندیا تک و تنها پیاده از ایندیا آمده طرف چاینا این کنگ فو کار میکرده بودیست کنگ فو کار میکرده امروز بود از او کلان در تمپل هم زده چاینا زیادی جایی که باری بود در ما است دیگه ای آورد باز این هنر که داشته باز چاینا او را از خود کرد باز سر از او کار کرد باز این رشد داد از این خاطر همگی حالی مگه کنگ فو از چاینا یعنی که امو نفرش اصل که کنگ فو را کشف کرده بود از هندوستان بوده و نفر از ایندیا بود از هندوستان بود عالی اگرچند کلی مردم شاید بگه که امی کنگ فو از چاینا بوده همگی هم متمگالی چاینا سفر کردی رفتی چی متفاوت دیدی مردم ازاره و چاینیز خیلی شباهت داره رسم و رواجش یا خیر شباهت حد 1% هم نداره 1% شباهت نداریم از کجا ما شروع کنیم مثلا از غذای ما کلا فرق مونه غذای از ما مثلا چی هسته نان خشک تو اونجا اصلا در چیم نمیبینی غذای از ما چیه نان خشک برنج شوگر باربیکیو همین چیزا ولی اونجا همه چیزا و جوشی ما که همون مدتی که در اونجا بودم اینقدر ماسکولار شده بودم اینقدر فیت شده بودم از خاطر چی اونا حتی شیر نمیخوره شیر مگه این نقصان داره مگه شیر برای گاو خوبه مگه شیر مگه دیری نباید بخوری تو اگر ما پشت کافی میگشتم شیر نبود که تو کافی چور کنی برنج و جوشی بادرنگ و جوشی زردگ و جوشی چیز مگه مکرونی و کلی چیزا همه چیز تخم و جوشی کچالو و جوشی دیگه همه چیز تو جوشی یعنی طبیعی همه چیز طبیعی بالی امی غذا اینا خود یک اسپورتسمن است ورزشکار است آدم که بخواه فیت بمونه امو تیب و شیب بادیش زیادتر یا از ملی تای کتوش زیاد چاق میشه یا کورش که میشه یه چیزا بخوره که اینمی باعث نشه که آدم زود خیلی وزن زیاد پیدا کنه آقای سروری سوال بسیار خوب کردین یک چیزی هست که باید مردم یاد بگیریم که پیش از اینکه یک مشکل بیه تو باید تیاری بگیری که اون نه پیش باید تیاری خود داشته باشی ما چی کار مونیم یک دفعه که مشکل آمد از او باز شروع مونیم زانو درد میشیم کمر درد میشیم دیسک بور مونیم شولدر و اوگار میشه در سر کار از او بعد چیکار مونیم ورزش شروع مونیم واکینگ شروع مونیم سایکلینگ شروع مونیم آوازی شروع مونیم از اول چریز نمونی از اول کنو که امی بلستون نه ولی ورزش ما از اول نمونیم از اول اوگار میشیم از او بعد شروع مونیم از غذا گفتین ما چی مثلا چیز احتیاط کنیم تو خین دایت اوله ورزش اوله از اون بعد دایت اوله خوراک اوله ورزش دویمه تو باید دایت خور اول برش کار کنی سه چیز را که ما اگر از من نان خوگم کنیم از من خوراک خوگم کنیم باور کو اوبیسیتی خلاص میشه خیلی مریضی چرب خلاص میشه مریضی شوگر خلاص میشه از بین از ما چیه اول نان خشک
دقیقاً مثلا ما یک چیز که شیرین بود میگی شوگر داره، خبر نداره که نان خشک از تمام قدر زیاد شوگر داره. شوگر داره بله. نان خشک برنج خوردن خود اگر میتونیم قطع کنیم یا کم کنیم. دیگه سوم چی؟ امی کنز، مثلا کوکاکولا، فانتا، رید بول، وی. آلی بچه‌ها بغیر رید بول راه نموره. بغیر رید بول بدون انرژی درینک دمی پترول ما قد بچه‌ها گوجایی که مورم دگو پترول پمپ که ما تیل اندازم سعی کنم آر کدام دود ندیدیش یا تنگ تنگ دمه، یعنی نقصان زیاد داره. او قدر نقصان داره که ای اصلا نمیتونم چی رقم بیان کنم. منی یک خوراک که شما مخورین از تمام اول سالی کنین او چک کنین اینگریدینت چه که چی قدر شوگر داره، چی قدر فایبر داره، چی قدر انرژی داره. اینا رو ما چکش نمونیم. همینطور اٹکلی هر چیز که پیش آمد خوش آمد میگیم. باز مثلا گرمی ها که میشه مو چربی خون میدونی قوما زیاد هستن، خیلی زیاد گرمی ها هست. تو خو یک چیز گرم که ما خیلی خوش داریم دم هر میمانی که ما میخوریم چیه؟ دم هر جایی که دعوت میشه سلو نمود پخته منیم اونم قورمه و برنج و آفرین گوشت د گرمی گرم سرخ باربیکیو گرم بس بله باربیکیو بس چیز میخوای بخوری؟ کن مخوریم نه؟ آفرین کنی کوک مخوریم. این گرم این یخ این جای در جای ایرم اینجا برای چربی جرم ولی فکر میخوای کاملا. خب دوستا چقدر خوب شد کسایی که گمی ویدیو رو سیل کرد این بله دایت هم یه خورده توجه بده. جانه که جهانه ام باری آدم که سعی نبود یا آدم خدای نخواسته گو مرضی پیدا کرده است بعد از مرگ سهراب نشدارو بکار نمیاد. آقای نجفی صاحب خوشحال شدم که خودت یک قدر در عمر کم تجربه خیلی زیاد داره. نام خدا اینجا خیلی از این دستاوردهای سو معلوم میشه. ما اگر اینمی چیز از صورت بیل را یک دفعه نشان بدم آقای نجفی صاحب. درسته. اینجی امی بیلت که معلوم میشه، یعنی این بیلت شما از کجا زن خود کردین؟ این استریزی این بیلت کسته از ویکویا World Association of Kickboxing Organization. شاگردای از ما در کیک باکسینگ هم فایت مونه. از خاطری که کیک باکسینگ بسیار در رشته کونگ فو نزدیکه. همه سیستمی از ما، همه سیستم اسپارینگ یا فایت از ما نه. پس وقتی که شاگرد آدم یک بیلت بگیره، یک کمربندی بین استیت یا بین نشنال چمپیونشیپ بگیره، پس استاد را یک بیلت گیفت میده. عالی. که مثلا این برای یادگاری در کلاب بلا باشه. این در کدام کشور گرفتین؟ این از استیت چمپیونشیپ از ویکتوریا. ویکتوریا. عالیه. بین خودی استرالیا هم ایتر مسابقه موشه که شما برید اونجا امو استعداد یا هنر رو نشان بدین؟ بین خود استرالیا بله زیاد میشه. اینا مثلا اینجا استیت چمپیونشیپ داریم که ویکتوریا منش تعلق داره. نشنال چمپیونشیپ داریم که کل شهرام یک جای میشه. پس از بین از اینا منتخب میشه، پس میشه ورلد چمپیونشیپ که در کل جهان باز اونا رو مبرنه در دیگه جای دنیا. دیگه ایرخم استپ داره. آقای نجیب صاحب یک ذهن یک سوال خلق شد که یعنی اینجا امی دیگه کمیونیتی ها هندوستانی چاینیزا اینا یک گراوند فوتبال یا یک کلاب از طرف کنسول میگیره یا اونا اجاره منه که بچه ها رو یاد میده. این چیزا را افغانی ها تبالش طور ذهن چی نشده که یا یک کلاب واس کنه از طرف کنسول فری که امو استاد چرا خود گورنمنت تنخواه بده؟ این چیزا است یا ما خبر ندارم؟ این طور است که آقای سروری مو استعداد داریم، کپابیلیتیش داریم، استادا هست، ورزشکارا هم اینجا هست، چی از فوتبال بگی، والیبال بگی، کونگ فو بگی، کراته بگی، هر چیز که بگی. ولی کمیونیتی از ما در چیز فعلا از تمام کده قویه. خانه خریدن، در موتور خریدن، این ورزش پیسه نداره. اما ما خود یک بسیار یک زندگی عادی. ما خدایش از کدام کشورهای دنیا از من مسیج مگه راست خورو بگی تو رو چند پیسه میده استرالیان گورنمنت؟ یا ما ورزش پیسه نداره. تو ورزش مونی از خاطر صحت مونی، از خاطر شوق داریم، از خاطر قوم خونمونی که تو اینا رو یاد بدی نسل نو خوره یا مردم خوره. این پیسه نداره. پیسه اگر میخوای برو کاربار اون کارش رو کو، خانه را پشت بخر، موتورهای صفر بیشی. مو آلی نمیتونم که قومای خود رو قصروار بگم. خو نسل اول ما تابالی
کلا ما 25 سال بیله میشه که در کشور است. یعنی که تو اشاره کردی مو امور رقم یک نفر نداره که امو آواز از مورد گورنمنت برسونه که مو اینی تا استعدادها داره، اینی تالنت ها داره، مور یک جای بده، یک کلاب بده که بچه از ما اینجا ورزش کنه. امو نفر مو نداره فکر کنم. اون نفر چیز که مو امی در این فکر نموری تابالی، در این فکر مو نموری. مثلا شما تابالی او تر یک استاد ورزشکار یا رزمیکار ندیدین که پیسه دار بشن، که مردم ها میره بینگره والله بگه ورزش خوب پیسه داره، یا یک کوچ فوتبال باشه که پیسه دار باشه که بگه فلانی مثلا خیلی پیسه داره ما برم دم زیرش. نه گپ سر ازیه که مو تابالی فرست جنریشن هسته. اول فکر که ما مونی مو اکونومی رو فکر مونی چی رقم ما که این یک چیزی گپ غلط نیست، کار غلط نیست. اکونومی رو تو محکم کو، بیس محکم کنو. مثلا ما اگر شما رو بگم ما دورانی که کلاب زدم، ما وقتی کلاب زدم در 2014 والای 2015 باورت می ما خود ما یک جنگ بود، یک چی بود که ما می پیسه را که ما دبل کلاب میزنم ما میرم میخوایم خرج کنم، ما میتونم از یک خانه بخرم ما، ولی آخر خب ما زور شدم من کلاب زدم. ولی دل میخواد که تو یک پیسه پیش تو باشه در جایزی که بری خانه بخری، در جایزی که یک موچری خوب بری صفر بخری، ولی نه تو میگی بیا بار میرم ما مثلا در کار خیر بزنم که قوما خیر بینگره. نه این چیزا قربانی میخواد. تو از پول شخصی خود کلاب زده. دقیقاً. عالی. نجفی عزیز ما اینجا خیلی از این تروفی است، بعضی چیزاست که این آقای نجفی عزیز امی شیلد قابوتا پردد این بلیزی می بیرق نیوزیلند است. این دستاورد شما از نیوزیلنده؟ بله این از نیوزیلند، یادگاری نیوزیلند است. ایره که در کوچ بودم، کوچ کیک باکسینگ استرالیا که تیم استرالیا رو در نیوزیلند بردم دیگه. خدمت شما عرض کنم این آقای سروری این یک از پرزیدنتی مارشال آرتسی نپال، این از یک دوست پرزیدنت مارشال آرتس نپال، این از اویه توفه. ای از یک دوست بسیار خوب ما، ای از پرزیدنت مارشال آرتس فدریشن منگولیا. ای یادگاری از اویه که مرا داده دیگه. ای که است ورلد کانگ فو اسمبلی که ما گفتم در ایران بود، ای از طرف فدریشن است. حتی بیرق ایران معلوم میشه. آره بیرق ایران دیگه. ای از ایران گرفتیم دیگه. ای بسیار یک چیز عادی معلوم میشه ولی نیست. ای را ما از معبد از تمپل گرفتیم. وقتی که تو امو سرفکید گریجویشن خو یا استادی خو که تو از معبد یا از تمپل که بگیری بس تو را اینتر رضا توفه از طرف خو میده. ای بودا ایر میده. او ای گرنگه مسته. گرنگه. ای امی شاولین تمپل که موگه. امی شاولین امو تخلص خورد تمپلش ده. تمپل آره. یعنی که تمپل امو معبد از ناست. معبد آره. عالی. خب این دستاورد از چینای دیگه. بله باز اونو چیزم تازه رقم کلان کرده او هم از اونا داده میشه. یعنی دو چیز را که وقتی که از اونجا گریجویت کنی یا از اونجا خلاص کنی استادی خود بگیری اونا میده. بسیار عالی. دوستا آقای نجفی عزیز او قدر دستاورد داره. اگر ما در دیپ ارک بودم از این بریم یه ویدیو بسیار طولانی میشه که تا که دوستایی که ویدیو رو بیننده هستم خسته نشونه. واقعا ما خوشحال شدیم که فقط در امی ولایت ویکتوریا ملبورن یک قدر جوانایی داریم، استعدادهایی داریم. ما یک از اینا را شاید سفر کنم بخشی ببینم تا که امی یک چندیر خود از من در استرالیا هستم این رقم استعدادها را ما نشان بدم در جهانیان که بچه های آتا یا مردم افغانستانی ما که در خارج موره این رقم دستاوردهایی داره. آرام نششته. اینا تجار داره، اینا ورزشکار داره، اینا سیاستدان داره، اینا عالم دین داره. ما در کلش بسیار احترام دارم. بسیار خوشحال شدم آقای مستر نجفی صاحب که امروز شما مرا وقت دادین. نجفی صاحب اگو چیز اگر نگفته من در کمره در خدمت است از قید قلم باقی نمونه. آقای سروری شما بسیار یک چینل شما کلان چینل است. شما یک پابلیک فیگر هستین که هر کس شما را ویدیوهای شما را سایل مونه.
از دوستا خواهش می‌کنم که دعایش قسمو باشه. دعا باشه که تارگت از ما بسیار کلانه. تارگت از ما ریزه نیسته، از این خاطر که میدونی یک انسان خود را کم خیال مونه. حالا گاندی یک آدم بود. چی کار کرد بره هندوستان. تارگت از ما ایه که دوستا اگر دعا کنه، ما پروگرام دارم که انشالله در آینده ورزشی فری، یعنی مفتکی در امو جاهایی که قوما هستن، دوستا هستن که افورد نمیتونن، پیسهش ندارن. ما خود ما نداشتم پیسهش را. بله. ما در کلاب که ما رفتم کالای کونفو سیاه بود. ما کالای سیاه خریده نمیدونستم. کالای سبز در خانه داشتم که نزدیکتر در سیاه بود. اونور ما پوشیدم ما رفتم. سالها ما قد کالای سبز ورزش کردیم. امو قدر نداشتم که ما یک کالای سیاه بخرم. ما اونا رو درک کنم. از این خاطر ما ان شاء الله آینده پروگرام بشه و یک استاد خوب پیدا شونه که در جاهای که قوما هستن، مثل هرات، مثل بیسودی، مثل جاغوری، بامیان، مشهد، کویته، همین جاهایی که دوستا قوما هستن، استاد پیدا شونه که آدم امور مای $100 خرج خود چی رو بده، $100 دیگه که مثلا یک جای گرفته شونه برشی که این قوما را در $200-300 در ما چقدر قوما میتونه به اونجا ورزش کنه، مفت یک هنر را یاد بگیره دیگه. اگر خواست خدا بود، اگر انشالله همینطور دوستا همکاری کرد هستیم انشالله. یک بسیار یک مسیج خوب دادید دوستا. امروز ما که در جاهای سفر کردم، بچه 11 ساله از مو در منشیات گرفتاره، یعنی که بچه 11 ساله رو ما وش کردم ایروین میکشه. این تنها راه ای است که بچه ها را منی اسپورس یا منی ورزش اینا دعوت شنه، اینا سرگرم شنه، فامیلی های عزیز اینا رو وقت بیده تا که ورزش بره. هر کس که داخل ورزش رفت شوق پیدا نه، از سیگریت دور میشه، از تابلت و شیشه و دیگه که من نامشم یاد ندارم. مسیج تو عالی بود. انشالله تو قدم بلو یک کز آدم ها ما هستم که کنجره تو میشه شانه به شانه خواهیم کار کرد. خوشحال شدم، جهانی ممنون و سپاس دیگه. خوشحال شدم شما رو دیدم. این رقم استعدادهای، این رقم تالنت هایی که در بین از مو مردم است بچه ها داره دیگه، واقعا که جای سرفخری است دیگه. جهانی سپاس و تشکر دوستا. ویدیو از مو میشه خلاص. ویدیو از مو قنجقه محترم ماستر نجفی صاحب بود امروز دیگه. خدایا رو نگهدار.